به انتهای رج 12 رسیدیم. باید به گندمی پای کوتاه ابتدای رج بست بزنم، ولی من این 15 تا زنجیره رو که زده بودم 2 تا زنجیره رو میشکافم و به جای اینکه با زنجیره بست بزنم میام با پایه متوسط، یه پایه متوسط میبافم و بست میزنم. به این شکل میشه، چون من الان باید از این قسمت بافتم شروع بکنم رج 13 رو. 3 تا زنجیره اینجا میزنم به عنوان پایه بلند نیمه، البته باید باشه، ولی خب ناچارم باید 3 تا زنجیره بزنم چون 3 تا زنجیره یه پایه بلند کامل. یه نخ دور قلاب میگیرم. ببینید این گندمی مربوط به پایه کوتاه است. این زنجیره رها میشه، روی زنجیره بعدی یه دونه پایه بلند نیمه میبافم و اینا رو با هم دیگه ادغام میکنم. بعد 2 تا زنجیره دیگه میزنم. ببینید یه زنجیره رو باید رها کنم، روی زنجیره بعدی یک پایه بلند ببافم. مجدد 2 تا زنجیره باید بزنم، یک زنجیره رو رها کنم، روی زنجیره بعدی یک پایه بلند ببافم. 2 تا زنجیره، یک زنجیره رو رها میکنم، رو زنجیره بعدی پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره، ببینید به این شکل داره میشه. این زنجیره رو بافته بودم، اینو رها میکنم، روی زنجیره بعدی پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره، زنجیره رها، روی بعدی پایه بلند، 2 تا زنجیره حد فاصل دوباره میزنم، زنجیره بعدی رها، روی زنجیره یکی مونده به آخر. ببینید این آخریه، این یکی مونده به آخریه، یعنی یه در میون باید رو زنجیره ها ببافیم. آخرین زنجیره رو یه پایه بلند نیمه میبافم و میرم روی سری بعد. اولین زنجیره رو رها میکنم، روی زنجیره دومش یک پایه بلند نیمه میبافم و اینا رو با هم ادغام میکنم. ببینید باید به این صورت بشه. این اولی که ادغامه، درسته؟ پس ببینید با یه طرف رو بخوایم بشماریم به این صورت: 1 2 3 4 5 6 7. یعنی تو هر قسمت ما، تو هر قسمت این فضا باید 7 تا پایه بلند شما ببافید. خب بعد از اینکه این ادغام و این قسمت انجام دادم، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، یه زنجیره رها، یه زنجیره رها میکنم، روی زنجیره بعدی یک پایه بلند میبافم. مجدد 2 تا زنجیره، یه زنجیره رها، رو زنجیره بعدی یک پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره، یک زنجیره رها، رو بعدی پایه بلند، 2 تا زنجیره، این زنجیره رها، رو به زنجیره بعدی یک پایه بلند، این زنجیره رها، رو زنجیره بعدی یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و میرسم به، ببین این زنجیره رها، رو این زنجیره یکی مونده با آخری باید یک پایه بلند نیمه ببافم و اولی رها، دومی از سری بعد یک پایه بلند نیمه و اینا رو با هم ادغام بکنم. ببینید به این شکل میشه. پس بازم این قسمت رو اگه بشمارم 1 2 3 4 5 6 7. اینا رو لطفاً رعایت بکنید چون برای نقشه هامون مهمه. یعنی اگه شما از این قسمت از رج 12 پای کوتاه زنجیره هاتون اشتباه زده باشید، این قسمت یه مقدار دچار مشکل میشید. پس لطفاً پای کوتاه رو، زنجیره ها رو کامل درست ببافید و اینها رو یک در میون ببافید. پس دومین زنجیره روش پایه بلند نیمه بافته میشه و یکی مونده به آخری هم روش پایه بلند نیمه بافته میشه که با کناریاشون ادغام میشه. همین الگو رو ادامه بدید برای تا انتهای رج 13. برای بست انتهای رج و ادامه بافت برمیگردید.
خب رج 13 هم تموم شد. آخرین 2 زنجیره رو زدم، بست میزنم به قسمت ادغاممون. برای رج 14 من با یه بسته دیگه وارد فضای 2 زنجیره میشم. همینجا 1 زنجیره و 1 پایه کوتاه میزنم. 3 تا زنجیره میزنم، میرم داخل فضای 2 زنجیره بعدی، 1 پایه کوتاه. 3 زنجیره میزنم داخل فضای 2 زنجیره بعدی، 1 پایه کوتاه. 3 زنجیره مجدد داخل فضای 2 زنجیره بعدی، 1 پایه کوتاه. پس کل مسیر ما همین کار رو باید انجام بدیم. 3 زنجیره میزنیم و توی فضای 2 زنجیره پایه کوتاه میبافیم. دوباره توی فضای 2 زنجیره پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و داخل فضای 2 زنجیره پایه کوتاه. به همین صورت رج راحتیه. به همین صورت این رج رو ادامه بدید تا بست انتهای رج رو بزنیم. خب به انتهای رج 14 رسیدیم. ما 3 زنجیره آخر رو باید بزنیم و بست بزنیم به انتهای رج. جای 3 زنجیره آخر من 1 زنجیره میزنم و 1 پایه متوسط میبافم، چون باید از وسط 3 زنجیرم در واقع بافتم رو شروع کنم. 4 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه دوبل اولم و ببینید داخل این من الان باید 3 تا پایه دوبل نیمه ببافم و با هم ادغام کنم. اولیش این 4 زنجیره باشه، 2 تا نخ دور قلاب میگیرم و دومین پایه دوبل نیمه، ببینید سومین نخ رو کور نمی کنم، دوباره 2 تا نخ دور قلاب و سومین پایه دوبل نیمه. اینا رو با هم ادغام میکنم. 4 تا زنجیره میزنم، میرم توی فضای 3 زنجیره بعدی یه پایه کوتاه میزنم. ببینید به این صورت، چون این شروع رجمون هستش، این قسمت 4 تا زنجیره باید بخوره و به اینجا وصل بشه. مجدد 4 تا زنجیره میزنم، 3 4 و میرم توی 3 زنجیره بعدی 3 تا پایه دوبل نیمه میبافم. این اولین پایه دوبل نیمم، این دومین پایه دوبل نیمه و این سومین پایه دوبل نیمه. این 4 تا نخ رو با هم یکی میکنم. مجدد 4 تا زنجیره میزنم، میرم توی 3 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. پس ببینید روی 3 زنجیره ما پایه ادغامی داریم، روی 3 زنجیره پایه کوتاه. حد فاصله شون که فقط 4 تا زنجیره است. مجدد 4 تا زنجیره میزنم، 2 تا نخ دور قلاب، روی 3 زنجیره بعدی 3 تا پایه دوبل نیمه میبافم. اینم سومین پایه دوبل نیممون. 4 تا نخ رو با هم ادغام میکنم و مجدد 4 تا زنجیره میزنم، میرم توی فضای 3 زنجیره جدید 1 پایه کوتاه میبافم. به این صورته. پس رج 15 رو هم با همین الگو ببافید تا انتها. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب دوستای قشنگم، رج 15 هم تموم شد. 4 زنجیره آخر رو زدم، بست میزنم. ببینید به این قسمت گندمی ابتدای رج همینجا 1 زنجیره میزنم، 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره و مجدد همینجا 1 پایه کوتاه و بعد 7 تا زنجیره میزنم، 5 6 7. مستقیما میام روی گندمی پای ادغام بعدیمون، 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره و همونجا 1 پایه کوتاه دیگه
و مجدد 7 تا زنجیره میزنم. 5 6 7. دوباره روی قسمت گندمی ادغام بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره و 1 پایه کوتاه. پس ببینید ما تو این رج فقط همین کار رو انجام میدیم. با همین الگو پیش میریم تا انتهای رج. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب رج 16 هم تموم شد. بست میزنم به پایه کوتاه ابتدای رج. شروع رج 17 ما باید با بست خودمون رو به این وسط برسونیم. پس من به همین صورت به ترتیب میرم جلو و بست میزنم روی گندمیا. یکی دیگه هم بزنم میرسم به وسطش. همینجا 1 پایه کوتاه میبافم، 3 تا زنجیره و همین قسمت 1 پایه کوتاه دیگه. بعد 7 تا زنجیره میزنم. 4 5 6 7. مستقیما میام تو فضای 3 زنجیره بعد، یعنی به این پایه کوتاه کاری ندارم. مستقیما میام تو این فضای 7 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و همینجا 1 پایه کوتاه میزنم. و دوباره 7 تا زنجیره میزنم. 5 4 زنجیره شد، 5 6 و 7. مستقیما میرم توی این فضای 7 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و 1 پایه کوتاه دیگه میزنم. پس ببینید ما توی این رج فقط همین کار رو باید بکنیم. به این صورت میشه. پس میایم توی فضای 7 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه و 7 تا زنجیره میزنیم. مستقیما میریم توی فضای 7 زنجیره بعدی. پس تا انتهای رج ببافید. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب رج 17 هم تموم شد. ببینید من باید ببخشید اینجا من 3 زنجیره‌شو بزنم. خب الان باید من 7 تا زنجیره بزنم، به اینجا بست بزنم، ولی چون تو رج بعدی هم همین بافتو باید انجام بدم، در نتیجه وسط 7 زنجیره باید قرار بگیرم. پس برای اینکه بتونم این کار رو درست انجام بدم اجازه بدیم من یه توضیح دیگه بدم. 3 4 5 6 7. ببینید اگه من 7 زنجیره رو بزنم باید بیام اینجا بست بزنم و بعد حالا باید خودم رو برسونم به اینجا، یعنی برعکس باید برم جلو. از این سمت اگه برم که باید این 3 زنجیره رو رد کنم برم جا، یه ذره زشت میشه کار. به خاطر اینکه من نمیتونم برگردم به این صورت، ناچارم این زنجیره ها رو باز کنم تا 2 زنجیره رو نگه دارم. بعد برای 5 زنجیره بعدیش یه پای سوبل میزنم. میدونید که پای سوبل به اندازه 5 زنجیره ارتفاع داره. پس من ببینید 3 بار نخ رو دور قلاب میندازم. قلاب رو وارد همون گندمی میکنم که باید اتصال برقرار میکردم. نخ میگیرم و یه دونه پایه سوبل میبافم. خب الان ببینید من تقریبا وسط کار قرار گرفتم. اگه یه دونه پایه کوتاه اینجا بزنم دیگه کاملا وسط این فضای 7 زنجیره قرار میگیرم. بازم همون روش 3 تا زنجیره، 1 پایه کوتاه، مجدد 7 تا زنجیره میزنم. دوباره مستقیما میرم تو فضای 7 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و همونجا 1 پایه کوتاه، مجدد 7 تا زنجیره، 5 6 7. میرم 7 زنجیره بعدی، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و 1 پایه کوتاه. پس دیگه تکرارش یه مقداری اضافیه چون
یه کار واضحه و شما کاملا مسلط هستید. پس به همین روش رج 18 رو هم ادامه بدید. رج 18 رو هم تمام کردم. ببینید بازم میرسیم به 7 زنجیره آخر که بازم من این 7 زنجیره رو نباید ببافم. 2 زنجیره میزنم، 3 تا نخ دور قلاب میگیرم، به پای کوتاه اول رجم گندمیش رو میگیرم، یه نخ میکشم بیرون و شروع میکنم پایه سوبل میبافم، چون بازم من تو رج بعدی باید توی این موقعیت قرار بگیرم. یک پایه کوتاه میزنم، ببینید کاملا وسط این حلقه هستم. 3 تا زنجیره و یک پایه کوتاه دیگه و به همین صورت 7 تا زنجیره میزنم و وصل میکنم به این قسمت. عذر میخوام. خب ببینید دوستای قشنگم، ما دیگه کار جدیدی توی رج‌های بعدی نداریم. کارمون به این شکل، ماندالامون الان بزرگه توی تصویر جا نمیشه. ببینید ماندالامون به این صورته. اگه تمایل داشتید تا رج 7 مینی ماندالا کنید یا تا انتهای رج 11 مینی ماندالاتون رو بسازید، یا اگه میخواید ماندالا ادامه بدید به این صورت. همین روش بافت این قسمت رو که یه پایه کوتاه 3 زنجیره پایه کوتاه و 7 زنجیره و به همین ترتیب، همین روش رو تا رج 25 شما میتونید ادامه بدید. الان ما رج 18 رو بافتیم، تا رج 25 شما میتونید ادامه بدید که ماندالاتون خیلی زیبا میشه. فقط تنها نکته‌ای که میمونه برای رج 25 به این صورت عمل میکنیم. وقتی که 3 تا زنجیره، آخرین رج منظورمه، آخرین رجی که شما دیگه میخواید اگه دوست داشتید ماندالاتون رو بلندتر کنید، بیشتر ادامه بدید. فقط تنها تفاوتش اینه که تو رج‌های بالاتر جای این 7 زنجیره مثلا بکنید 8 زنجیره، بعد بکنید 9 زنجیره تا زمانی که چین نخوره کارمون، و البته کارمون جمع هم نباید بشه. اگه دوست داشتید میتونید بیشتر از 25 رج ادامه بدید. خب در هر حال هر چند رجی رو که ادامه دادید، آخرین رج به این صورت ببافید. وقتی که پای کوتاه 3 زنجیره پای کوتاه زدید، 4 زنجیره بزنید، بعد 4 زنجیره دیگه میزنیم. این 4 زنجیره رو من میخوام پیکوت کنم. از 4 زنجیره اولم یه نخ میگیرم. بهتر این 2 تا نخ رو با هم بگیریم که نخمون جدا فاصله نندازه. یه پیکوت میسازیم و بعد 4 زنجیره دیگه میزنم. میام مستقیما توی این فضای 3 زنجیره. نگاه کنید، ما علاوه بر این که این فضا رو ایجاد کردیم، ببینید این پیکوت هم ایجاد کردیم. برای اینکه اگر رومیزی قرار باشه که مشکلی نیست، ولی اگه قرار باشه شما به صورت ماندالا استفاده بکنید، یعنی به حلقه وصل بکنید، از این قسمت پیکوت ها ما میتونیم ماندالامون رو به حلقه وصل بکنیم. خب پس ببینید من مستقیما اومدم تو فضای 7 زنجیره بعدی. 3 تا زنجیره میزنم، مجدد یه پای کوتاه میزنم و دوباره باید برم اون فرم پیکوت رو ایجاد کنم، یعنی 8 تا زنجیره میزنم. زنجیره 4می از پایین رو میام پیکوتش میکنم به این صورت و بعد دوباره 4 زنجیره دیگه میزنم. میرم توی حلقه بعدی، پایه کوتاه 3 زنجیره و پایه کوتاه. این مانداله من سنگین شده، دائم سر میخوره پایین. خب ببینید پس کارمون توی رج آخر به این شکله. یعنی علاوه بر این که من روی این فضاهای 7 زنجیره یه فضای پای کوتاه 3 زنجیره دارم، توی رج آخر میام یه کاری میکنم که اینا روی فضاهای 7 زنجیره یا 8 زنجیره یا اگه بیشتر شد 9 زنجیرتون یه پیکوت داشته باشید توی رج آخر. اینجوری کارتون خیلی زیباتر میشه و بخوایم به حلقه وصل کنید که از قسمت پیکوت ها میایم به حلقه وصل میکنید.
خب این ماندالا ساده‌مونم برای عزیزانی که تقاضا کرده بودن کار ساده آموزش بدم آماده شد، تموم شد. امیدوارم که دوستای عزیزم که تا الان نمی بافتن ولی علاقه‌مند به بافت بودن بتونن با این ماندالا کارشون رو شروع بکنن. من چند تا کار ساده دیگه میذارم، البته اونا دیگه مینی ماندالا ها هستن که کار زودتر جمع بشه و لذت بافت رو زودتر احساس بکنن. خیلی ممنون که کانال ما رو حمایت میکنید. خیلی خوشحالم که از آموزش من استفاده میکنید. امیدوارم که آموزش ها مورد قبولتون باشه و راحت بتونید مانداله های زیبا رو آماده بکنید و لذتش رو ببرید. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.